سلام بهتون. ببینید انسان ذاتاً موجود داده جمع کنیه. حافظه مثل چسبی میمونه که میاد زندگیتون رو به هم میچسبونه. شما برای اینکه اطلاعات رو به خاطر بیارید باید اونها رو زندگی کنید. بیایید اینطوری فکر کنیم که اگه همه چیز رو خیلی سریع یاد میگرفتین، اونها رو به حافظتون میسپردین و بعد به یادتون میآوردین، چه اتفاقی میافتاد؟ بذارید اینطوری مثال بزنم. ما انسان‌ها در طی زندگیمون ممکنه هزاران جوک شنیده باشیم، اما اگر همین الان از شما بخوام که جوکی تعریف کنی، ممکنه 4 یا 5 تا جوک به ذهنت بیاد. ببینید بعضی از آدما عقیده دارن که نیاز به تقویت حافظه نداریم، چون میتونیم از گوگل استفاده کنیم یا از یوتیوب. شما برای انجام یک تصمیم نیاز به اطلاعات داری. خب چه بهتر که اون اطلاعات توی ذهن شما باشه تا اینکه بخواد توی گوگل باشه. ممکنه در دسترستون خیلی سریع قرار نگیره و خب اون تصمیم رو عملی نکنید. در واقع اینطوری بگم که یادگیری و حافظه دو خصیصه جادویی ذهن بشره. شما برای اینکه چیزی رو یاد بگیری، اون رو توی ذهنت بشونی، باید از حافظت کمک بگیری، حافظت رو تقویت کنی تا به مرور اون اطلاعات توی ذهنت بشینه و بتونی اونها رو به کار بگیری. با دریافت اطلاعات شما پروسه یادگیری رو میگذرونین، اما بعد از اون باید اطلاعات توی ذهن شما جای بگیره که توسط ابزاری به نام حافظه انجام میشه. بعضی از زبان آموزان هستن که میگن ما اطلاعات مفیدی دریافت میکنیم، توی محیط کلاس هم استفاده میکنیم، اما بعد نمیدونیم که چطور ازش استفاده کنیم یا یادمون نمیاد، اون ساختار رو یادمون نمیاد. این دو دلیل داره. شما داری بهونه تراشی میکنی و این بهونه تراشی باعث میشه که شما تمرکز نداشته باشی و وقتی تمرکز نداشته باشی ابزاری مثل حافظه نمیتونه اون رو بعدها به یاد شما بیاره. کاری که باید بکنید اینه که از بهونه ها دوری کنید. موقع یادگیری مسئله جدید بهونه نیارید، چون بعداً برای یادآوری اون اطلاعات ذهن مانع شما میشه، چون بهونه تراشی کردین. حالا چند تا از این بهونه ها رو بررسی کنیم. اولیش میتونه این باشه من بیچارم، یا دومیش استرس زیاد نمیذاره که یاد بگیرم، تقصیر دیگران هستش. ایناها همه بهونه هست. اینو امتحان کنید، بهونه تراشی رو بذارید کنار، با دل باز، با روی باز برید به سمت یادگیری اطلاعات جدید و بعد میبینید که چقدر راحت توی حافظه شما نشستن و میتونید اونها رو به یاد بیارین و به کار بگیرید. موفق باشید.